بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. سلام عرض ادب خدمت شما شاگردای عزیز. به ادامه درس‌های صنف 12 امروز درس دوم صنف 12 است که درس قبلی ما درس اول خواندیم. صنف 12 شروعش لیمیت بود. در درس اول لیمیت تعریف کردیم. گفتیم حد می باشد در لغت و در اصطلاح دریافت قیمت توابع مبهم لیمیت میگه. دیگر خواص لیمیت خواندیم. 5 خواص در لیمیت خواندیم. به شکل حاصل جمع باشه جدا جدا لیمیت ازش میگیریم، به شکل حاصل تفریق باشه جدا، به شکل ضرب تقسیم. لیمیت عدد ثابت گفتیم مساوی به خودش است. لیمیت عدد ثابت ضرب متحول مساوی به ما عدد ثابت از لیمیت میکشیدیم. دیگر لیمیت چپ و راست خواندیم. گفتیم یک تابع زمانی در یک نقطه مشخص لیمیت داره که لیمیت چپ و راستش مساوی باشه. اگر لیمیت چپ و راستش مساوی می بود میگفتیم در اون نقطه لیمیت داره. اگر لیمیت چپ و راستش مساوی نمی بود میگفتیم لیمیت نداره. امروز درس 12 صنف 12 درس دوم قیمت گذاری لیمیت است. ما لیمیت میتونیم به شکل عموم به دو بخش بندی کنیم. یک لیمیت های معین که با قیمت گذاری میتونیم به جا برسیم مثل پولنما. یک قیمت گذاری یک لیمیت های مبهم. لیمیت های مبهم مثل پولنما ما نمیتونیم به جا برسیم. باز در اون حالت مجبور هستیم که از شکل رفع که هر کدومش از خود شکل عادت خاص داره میخوانیم به ادامه درس ها. فقط امروز هم لیمیت های معین است که با قیمت گذاری ما میتونیم چی کنیم بوده پیدا بکنیم. مثلا سوالش دقیق متوجه باشین. اینا از سوال اول شروع میکنیم دقیق سعی کنیم. گفتیم لیمیت های معین عین مشابه با قیمت گذاری پولنما فقط یک قیمت میمونیم. مثلا سوال اول خوب دقیق متوجه باشین. اگر داشته باشیم لیمیت 4x مربع مثبت 5x منفی 6 اینه به شکل یک لیمیت داره. لیمیت 4x مربع مثبت 5x منفی 6 میگه اگر x تقرب به 0 بکنه جوابش مساوی به چه است؟ مثل که در پولنما میگفت x مساوی به 0 یا پی 0 را پیدا بکنه. اینا ولی به خاطر حلش فقط قیمت میمونه. شاگرد عزیز سعی کنید 4 خودش نوشته میکنیم. ضرب در جای متحول 0 میمونیم، تحولش 2 خودش. مثبت 5 هم خودش ضرب در جای متحول قیمتش میمونیم. جای یک 0 قیمت میمونیم، منفی 6 هم خودش. اینا ولی 0 ضرب 4 0 0 ضرب 5 0 تنها منفی 6 میمونه. پس جوابش مساوی به چند؟ منفی 6. لیمیت 4x مربع مثبت 5x منفی 6 اگر x تقرب به 0 بکنه جوابش مساوی به چی بوده؟ مساوی به 6 بوده. سوال دوم متوجه باشین شاگرد عزیز. سوال دوم میگه لیمیت 3x مربع مثبت 4x منفی 8 به این شکل سوال. اگر x تقرب به 4 بکنه مساوی به چی میشه؟ لیمیت 3x مربع مثبت 4x منفی 8 x تقرب به 4 بکنه مساوی به چی میشه؟ بازم فقط به خاطر حلش یک قیمت گذاری از شاگرد است. قیمت میمونیم 3 ضرب در جای x چی تقرب شرط کی مثلا سعی کنید اینجا تقرب به 0 کرد جای x 0 مونیم. در اینجا 4 که است 4 میمونه هر چی که تقرب بکنه. مثبت این 4 عدد ثابت خودش جای متحول قیمت میمونیم 4 منفی 8 خودش به این شکل. خب این مربعش مونده. 3 را خودش جای x 4 مونده مربع خودش. اینا از اینکه ساده تر نوشته کنیم 3 را خودش نوشته میکنیم ضرب در 4 مربع 16 مثبت 4 ضرب 4 16 منفی 8 خودش. اینا 3 را ضرب 16 میکنیم. 3 را ضرب 16 بکنیم 3 ضرب 6 18 18 8 6 حاصل 3 ضرب 1 3 یکم حاصل داشتیم 4 48 مثبت 16 خودش منفی 8 خودش. در نتیجه از اینکه اگه ساده تر نوشته کنیم 48 جمع 16 میکنیم. 48 جمع 16 که بکنیم مساوی به 6 جمع 8 14 14 4 1 هست. 5 جمع 1 4 جمع 1 5 یکم حاصل داشتیم 6 64 منفی 8 هم خودش. از 64 که 8 کم بکنیم از 64 که 8 کم بکنیم 50 چند 56 به شکل. پس جوابش مساوی به چند بوده؟ مساوی به 56. یا سوال سوم شسته کنید شاگرد عزیز. سوال سوم برای ما سوال میته فقط قیمت گذاری است دیگه. لیمیت لوگی دا x به توان 3 و x هم تقرب به چی کنه؟ x تقرب به دا کنه مساوی به چی میشه؟ به این شکل سوال. سعی کن لیمیت لوگ دا x به توان 3 x تقرب به چی کنه؟ x تقرب به 3 بکنه مساوی به سوالی است. اینا به خاطر حلش خوب دقیق سعی کنید. میگیم لیمیت خودش نوشته میکنیم. لیمیت اینجا دقیق سعی کن لوگ حل میکنیم. جای لوگی جای متحول قیمتش میمونیم. دا خودش ضرب در جای متحول دا به توان 3.
خب قیمت مونده دیگه چی میشه؟ لیمیت خلاص میشه. مثلا سوال داده لیمیت لوگ دا ایکس مکعب ایکس تقرب به 10 بکنه. جای متعوض چی کردیم؟ قیمتش مونده. قوسم به ضرور نیست لیمیت خلاص شد. از این کدام اگه ساده تر بسازیم، از این کدام چی بکنیم؟ ساده تر بسازیم. خب لوگ خودش نوشته میکنیم 10 به توان 3 ضرب 10 به توان 1 10 به توان 4. اینا ولی 4 نمای لوگ پشت سر لوگ آورده میتونیم 4 ضرب در لوگ 10 لوگ 10 به قاعده 10 1 ضرب 4 4 پس جوابش مساوی به چند؟ مساوی به 4 میشه. یا سوال 4 میشه سعی کنیم. سوال 4 فرضاً برای ما سوال میده لیمیت 2x مربع منفی 4x بر 3x مثبت 6 به شکل سوال. اگر x تقرب به چند کنه فرضاً x تقرب به 1 کنه مساوی به چی است؟ فقط قیمت میمونه. قیمت گذاری را یاد دارید. 2 ضرب در 1 به توان 2 منفی 4 ضرب در 1 بر 3 ضرب در 1 مثبت 6 در نتیجه 1 مربع 1 ضرب 2 2 منفی 4 از منفی 4 که 2 را کم بکنیم منفی 2 بر چند 9 مخرج 3 ضرب 1 3 3 ضرب 6 9 جوابش مساوی به چیه؟ خود اینیم. از این دیگه ساده نمیشه. به این شکل. و سوال دیگه شه سوال پنجم متوجه باشین شاگردای عزیز. میتونم به این شکل سوالا رو برای ما بودن. سوال پنجم برای ما سوال دادن لیمیت قیمت مطلقه x منفی 2 بر x مثبت 6 x تقرب به 2 کنه از طرف چپ به این شکل سوال. خب سعی کن لیمیت قیمت مطلقه x منفی 2 بر x منفی 2 x منفی 2 x تقرب به 2 بکنه از طرف 6 از چه؟ از طرف چپ x تقرب به 2 از طرف چپ. اینا به خاطر حل سوال دقیق متوجه باشین شاگردای از لیمیت های چپ و راست هم اشاره کردیم. اینا x تقرب به 2 از طرف چپ میکنن. اینا از طرف چپ مثلا از 1.5 1.2 1.6 1.7 1.8 1.9 1.9 به این ترتیب به طرف 2 نزدیک. اینا در خود 2 نمیشه. این تقرب به 2 میکنه وقتی که در 2 مثلا 1.99 امکان داره. اینا منفی 2 از اینکه در بزرگتر است دیگه. پس عدد منفی داخل قیمت مطلقه میمونه. عدد منفی که موند یک منفی را ضرب میزنیم که تا چی شود؟ تا مثبت شود. لیمیت منفی x منفی 2 یک منفی را ضرب بزنیم تا مثبت شود. مخرج x منفی 2 خودش و x هم تقرب به چند؟ به 2 از طرف چپ میکنه. اینا این با این خلاص میشه. این با این خلاص میشه. چیزی که میمونه لیمیت چی؟ لیمیت منفی 1 x تقرب به چند؟ x تقرب به 2 از طرف چپ. اینا لیمیت عدد ثابت خودش است. پس جواب مساوی به چند برآمد؟ مساوی به منفی 1 برآمد. جوابش مساوی به چند برآمد؟ مساوی به منفی 1 برآمد. بشه. یا سوال بعدیش سعی کنیم شاگردای عزیز. همین سوال از طرف راستش هم مطالعه میکنیم. همین سوال ششم. خب لیمیت قیمت مطلقه x منفی 2 x تقرب بر x منفی 2 x تقرب به 2 از طرف راست میکنم. x تقرب به چند؟ x تقرب به 2 از طرف راست میکنم. مساوی چی میشه؟ اینا رو جسا کو x تقرب از طرف چپ کرد گفتیم از 1 اشاره مثلا نزدیکترین قیمتی که بگیره 1.9 اینا میگیره. اینا رو x تقرب از راست میکنه. از بالای 2 از طرف 3 میاد مثلا 3.9 3.8 3.6 3.5 3.2 3.1 3.00 به این طرف 2 نزدیک. اینا از 2 کده کمی بزرگتر میشه. پس اینجا از 2 مثلا امکان داره 2.0000. پس از منفی 2 کده بزرگتر است دیگه. 0 چند مثلا اگه آخرش هم 1 دانه 1 باشه. از این کده بزرگتر است. پس داخل قیمت مطلقه مثبت میمونه. مثبت که مون ضرور نیست ما برای منفی را ضرب بزنیم. پس میگیم لیمیت x منفی 2 بر x منفی 2 x تقرب به چند؟ x تقرب به 2 از طرف راست. این 2 با 2 خلاص میشه. تنها چیزی که میمونه لیمیت مثبت 1 x تقرب به 2 از طرف چی؟ از طرف راست. لیمیت عدد ثابت خودش. پس جواب مثبت 1 میمونه. بشه خیلی ساده. در سوال هفتم میشه متوجه باشین شاگردای عزیز. فقط قیمت گذاری است دیگه کنم گپ نداره. سوال هفتم به این شکل سوال داره برای ما لیمیت سوال هفتم لیمیت x مربع منفی x منفی 6 بر قیمت مطلقه x منفی 3
x تقرب به 3 از طرف چپ بکنم. x تقرب به 3 از طرف چی؟ از طرف چپ. لیمیت x مربع منفی x منفی 6 x بر قیمت مطلقه x منفی 3 x تقرب به 3 از طرف چپ بکنم. اینا به خاطر حل این سوالا یک دفعه خوب باید این را تجزیه بکنیم. درجه 2 است. اگر این را تجزیه بکنیم، این را تجزیهش ما یاد داریم. درجه 2 را از 6 طریق ما تجزیه کرده میتونیم که از طریق فرمول موسی خوارزمی از تکمیل مربع انواعش است که ما از طریق مثلا از 6 تجزیه بکنیم، 6 گرفته میتونیم 3 ضرب 2 علامه را از عدد بزرگ بگیریم، منفی بگیریم به خاطر که منفی را بتبریم. پس در دو قوس تجزیه کرده میتونیم. یک قوس x منفی 3 ضرب در x منفی 2 مثبت 2 علامه 2 مثبت است. بعد اینا لیمیت داره. لیمیت x تقرب به چند؟ x تقرب به 3 از طرف چپ. خب اینا اجازه که x تقرب به 3 از طرف چپ میکنه. از طرف چپ که کرد این از منفی 3 که کوچکتر است، مجبوری ما یک منفی را ضرب بزنیم. x منفی 3 خودش اینا با این خلاص میشه. تنها چیزی که میمونه لیمیتی. خب در مخرج یک منفی میمونه، پشت سر این جواب نوشته میکنیم منفی x مثبت 2 x تقرب به چند؟ x تقرب به 3 از طرف چپ. اینا 3 را وضع میکنیم. 3 را وضع کنیم اینجا 3 جمع 2 5. یک منفی ضرب میخوره جاش چند؟ مساوی به منفی 5. به این شکل خیلی ساده منفی 5 چی کرد؟ پیدا کرده میتونیم. فرام گپ نداره. یا سوال بعدیش هست که شاگرد از سوال هشتم. سوال هشتم به این شکل سوال برای ما دادم. لیمیت f(x) مساوی به x مربع مثبت 1 x کوچک مساوی به چی؟ 0. بعدش 2x مثبت 1 x بزرگ است. خب لیمیت f(x) مساوی به 1 است. از ما لیمیت فرضاً f(x) x تقرب به 2 بکنم. این سوالی است. یکی را پیدا میکنیم. یک جزء مثلا جزء aش، اگر جزء bش میگه لیمیت f(x) x تقرب به 0 بکنم یا بعدیش خب بس همین دو جزء دقیق سعی کنیم. اینا چطور این سوال دقیق متوجه باشین که ما این تو سوالا را در بخش تابع خوانده بودیم. تابع چندین ضابطه‌ای به نام تابع چندین ضابطه‌ای خوانده بودیم سوالا را. اینا در لیمیت آمده با انواع شرط میگه لیمیت خب f(x) مساوی به x مربع مثبت 1 ناحیه تعریفش x کوچک مساوی به 0 اینجا 2x مثبت 1 x بزرگ مساوی به 0. اینا اگر ما جزء اول حل بکنیم، جزء پایینش هم فعلا باشه، جزء اول حل بکنیم سعی کنیم میگه لیمیت f(x) تو پیدا کو x تقرب به 2 بکنم. اینا رو می‌بینیم ما اینجا یک تابع داریم، یک تابع دو تابع. این تابع را سعی کنیم ناحیه تعریفش کوچکتر از 0 است. اینا کوچک مساوی به 0 کوچکتر از 0 که بریم سعی کنیم کوچک از 0 منفی 1 منفی 2 منفی 3 منفی 4 منفی 5 آیا 2 شامل عدد منفی است؟ نیست. پس میگیم در اینجا قیمت گذاشته نمیتونیم شاگرد از نظر به ناحیه تعریفش. اینا رو میاریم در معادله بعدی. در معادله بعدی ناحیه تعریفش میبینیم میگه x بزرگتر از 0. آیا x بزرگتر از 0 مثلا از بزرگ از 0 1 2 3 آیا 2 شامل بزرگ از 0 نیست؟ هست. پس میگیم باید در این معادله وضع شود. پس میگیم لیمیت 2x مثبت 1 x تقرب به چند؟ x تقرب به 2. این را پیدا میکنیم. اینجا 2 را وضع میکنیم. در نتیجه 2 ضرب در 2 مثبت 1 مساوی به چند میشه؟ مساوی به 5. 2 ضرب 2 4 4 جمع 1 5. خب دقیق سعی کنید یک دفعه دیگه تکرار میکنیم. چرا در معادله بالا وضع نکردیم؟ به خاطر که 2 در معادله بالا تعریف نشده بود. اینجا میگه قیمتای کوچک از 0 گرفته میتونه x. یعنی اینجا تعریف شده بود بزرگ از 0. اینا معادله پایین است. پایین میگه لیمیت f(x) مساوی به x تقرب به 0 کنم. اینا آیا میبینیم معادله پایین اینجا x بزرگ از 0 گفته. آیا بزرگ از 0؟ اینه یکی ما بزرگ داریم یکی بزرگ مساوی، اما در معادله بالا است کوچک و مساوی به 0. هم 0 شاملش است هم کوچکتر از 0 شاملش است. پس میگیم در اون معادله باید حل شود. میگیم لیمیت معادله بالا x مربع مثبت 1 x تقرب به چند کنه؟ x تقرب به 0. اینا رو وضع میکنیم جایش. 0 مربع مثبت 1 مساوی به چند؟ مساوی به 1. اینا به شکل پیدا میکنیم. جایش مساوی به چند شد؟ مساوی به مثبت 1. و سوال بعدیش هست که شاگرد از این سوال هشتم بود. سوال نهم متوجه باشیم. سوال نهم برای ما میگه مثلا f(x) مساوی به
خب f(x) مساوی به 3x مثبت 2. 3x مثبت 2 x بزرگ از 2. x بزرگتر از 2. بعدیش از 5 x کوچک مساوی با 2 بزرگ از 0. و بعدیش 3x مثبت 8 x کوچکتر و مساوی با 0. خب این سوال از کنین از ما چند شرط میخواد. یکی فرضاً از این سوال از ما میگه لیمیت f(x) x تقرب به 8 سوالی است. یک جزء بعدیش میگه لیمیت f(x) x تقرب به 2 سوالی است. خب بعدیش لیمیت f(x) x تقرب به 1 سوالی است. خب جزء بعدیش هم متوجه باشیم. مثلا لیمیت f(x) x تقرب به منفی 5 سوالی است. خب اینقدر جزء بس است. این جزء اول شده در سکن شاگردای عزیز میگن لیمیت f(x) x تقرب به 8. این x تقرب به 8 که گفت میبینیم در کدام تابع تعریف میشه. اگر از پایین از بالا فرق نمیکنه. از اینجا که نظر ما اصلا معادله را مطالعه نمیکنیم. ما فقط ناحیه تعریفش هر جایی که تعریف شد در اونجا میبینیم. اینا اینجا میگه x کوچکتر از 0. x کوچک مساوی به 0. آیا 8 شامل عدد منفی است؟ کوچک از 0 خود عدد منفی شد دیگه. آیا 8 شامل عدد منفی است؟ 8 شامل عدد منفی نیست. به خاطر سکو x کوچک از 0. کوچک از 0 منفی 1 منفی 2 منفی 3 منفی 4 منفی 5 منفی 6 به این طرف منفی. پس 8 در اینجا تعریف نشد. در اینجا میگه x کوچک و مساوی به 2 از 2 که کوچکتر بیو میگه مثلا طرف 1 از 0 که بزرگ بین 2 یا اینجا بین 0 و 2 انتروال بین 0 و 2 8 است نیست دیگه. بین 0 و 2 8 نیست. در اینجا میگه x بزرگ از 2. اینا بزرگتر از 2 که شد مثلا 3 4 5 6 7 8. پس میگیم 8 در اینجا تعریف میشدن. پس میگیم اینه در این معادله بالا 8 چی کنیم وضع کنیم به خاطر حلش. پس میگیم لیمیت این معادله 3x مثبت 2 x تقرب به چند؟ x تقرب به 8 قیمت میمونیم 3 ضرب در 8 مثبت 2 مساوی است به 3 8 24 1 6 2 8 3 24 24 جمع 2 26. پس جوابی مساوی به چند برابر؟ مساوی به 26 برابر. بیشتر مثلا اگر میگه فرضاً f20 هم میگفت f20 هم شاملی بود به خاطر از 2 بزرگ. اگر f3 هم میگفت شامل همین معادله بود. نظر به نوعی تعریفش در معادله قیمت گذاری میکنیم شاگردای عزیز. همین که خب دقیق متوجه باشید. اینا از بعدیش هست که خوب دقیق سایکو بعدیش گفته f2 اینجا سایکو x بزرگ از 2 گفته مساوی نگفته فقط x بزرگتر از 2 مثلا 2.1 2.2 2.3 2 در اینجا تعریف نیست. در اینجا میبینیم بزرگ از 0 کوچک مساوی به 2. پس 2 در اینجا تعریف شده. اینا ولی اینجا پیدا میکنیم میگیم لیمیت در نتیجه لیمیت 5 مودلش تنها 5 است دیگه. x تقرب به چی کنم؟ x تقرب به 2. اینا لیمیت عدد ثابت ما چی گفته بودیم؟ مساوی به خودش گفته بودیم یک از خواصای لیمیت است. لیمیت عدد ثابت مساوی به خودش است. پس جوابش مساوی به 5. این جزء aش bش جزء cش نه. اینا جزء cش گفته لیمیت f(x) لیمیت چی f(x) در صورتی که x تقرب به 1 بکنم. اینا می‌بینیم x تقرب به 1 در کدام معادله؟ در معادله بالا خو x بزرگ از 2 گفته بزرگتر از 2. 1 بزرگ از 2 است نه 1 کوچک از 2 است. در اینجا پس تعریف نشد. بعدی گفتن اینجا سگو x بزرگ از 0 کوچک از 2 بین 0 و 2. آیا بین 0 و 2 1 نیست هست؟ پس میگیم در این معادله هم تعریف بشه. پس میگیم لیمیت f چند لیمیت 5 x تقرب به چی؟ x تقرب به 1 لیمیت عدد ثابت خودش است. پس جوابش مساوی به 5. خب بعدی لیمیت f(x) x تقرب به منفی 5 کنه گفته. لیمیت f(x) x تقرب به منفی 5 کنه. اینا رو می‌بینیم در کدام معادله؟ در معادله بالا خو x بزرگ از 2 عدد منفی شاملش نیست به خاطر تقربش به منفی 5 است. آیا 2 شاملش است؟ شامل عدد منفی از 2 که بزرگ عدد منفی است نیست.
در اینجا بین 0 و 2 بین 0 و 2 از 0 کده بزرگ از 2 کده کوچک آیا عدد 5 است؟ منفی 5 نیست. در اینجا می‌بینیم x کوچک مساوی به 0 گفته x کوچک و مساوی به 0 پس کوچک و مساوی به 0 از 0 کده کوچکتر هم که بریم منفی 5 شاملش هست دیگه پس میگیم در این معادله تعریف میشه میگیم در نتیجه لیمیت 3x مثبت 8 x تقرب به چند؟ x تقرب به منفی 5 قیمت میمونه در نتیجه 3 ضرب در منفی چند؟ منفی 5 مثبت 8 3 ضرب در منفی 5 منفی 15 مثبت 8 از 15 که 8 کم بکنیم منفی 7 علامه را از عدد بزرگ بگیریم به این شکل. فرضاً اگر یک چیز دیگه هم برای ما میگفت لیمیت f x x تقرب به 0 در کدام این معادله x تقرب به 0 خب اینجا بزرگ از 2 آیا بزرگ از 2 0 شامل است؟ نیست. اینجا کوچک مساوی به 2 بزرگ از 0 خود 0 شاملش نیست تنها بزرگتر از 0 است پس در اینجا می‌بینیم کوچک مساوی به 0 0 هم در اینجا تعریف میشه در این معادله پس میگیم لیمیت 3x مثبت 8 x تقرب به چی کنه؟ x تقرب به 0 کنه 0 را وضع کنیم 0 ضرب 3 0 0 جمع 8 8 پس جوابش مساوی به چند؟ مساوی به 8 به این شکل این سوال 89 عمل بکنید که چند جز داشت یک دفعه دیگه هم سوال تکرار بکنید شاگردای عزیز از در کنکور همیشه یک سوال به سوال میاد در لیمیت f x به این شکل 3 تابع است 3 ضابطه ای است که 3 شرط داره نهایی تعریف شرط کدام شرط فرق میکنه فرضاً من اینجا 5 جزء حل کردم در جایی که از سوال بکنه یک جزء میره میخواد یا ایره یا ایره یا ایره یا یک قیمت دیگه نظر ما اصلا به معادله توجه نمیکنیم به معادله توجه نمیکنیم فکر میکنیم معادله نیست ما فقط قیمت‌های نهایی تعریفش مطالعه میکنیم که مثلا سگو f8 خواسته بود f8 در کدام این معادله تعریف میشد مثلا در این تعریف میشد پس میگیم در این معادله 8 وضع میکنیم اگر در این دو معادله ما 8 وضع میکنیم جواب ما اشتباه بود یا مثلا اینجا f چند f2 را f2 در این معادله تعریف شده به خاطر که کوچک مساوی به 2 اگر در این یا در این وضع میکنیم جواب ما اشتباه بود نظر به نهایی تعریف قیمت میگذاریم شاگردای عزیز یا سوال دومش هم متوجه باشین سوال دوم است که شاگردای عزیز به شکل سوال برای ما دادن سوال داده از این بخش یک سوال دیگه هم کار میکنیم فرضاً برای ما سوال میده f(x) مساوی است به خب دقیق متوجه باشین f(x) مساوی به x مثبت 4 x بزرگتر از 8 2x خب شرطش x کوچک مساوی به 8 بزرگ مساوی به منفی 8 بعدیش 3x مثبت 4 x کوچک از منفی 8 اینه به شکل یک تابع 3 ضابطه ای داده f(x) مساوی به است یک تابع 3 ضابطه ای است از ما فرضاً میگه f لیمیت f2 لیمیت f(x) در صورت که x تقرب به 2 کنه مساوی به سوالی است لیمیت f(x) x تقرب به 2 هم یک جزء معلومه کنیم باز دیگه شما اینا از چه سعی کنیم دو در کدام در این معادله وضع کنیم در این معادله وضع کنیم در این معادله در کدام این معادله نظر به نهایی تعریفش در معادله بالا ببین x بزرگتر از 8 آیا بزرگ از 8 2 است نیست در معادله پایین کوچک از 8 گفته باز بزرگتر از منفی 8 بین مثبت 8 و منفی 8 2 خواهد است دیگه پس میگیم این در این معادله وضع میشه اگر در این معادله مطالعه بکنیم کوچکتر از منفی 8 کوچکتر از منفی 8 باز 2 شامل نیست پس میگیم لیمیت 2x x تقرب به چند کنه x تقرب به 2 در اینجا وضع میکنیم 2 ضرب در 2 مساوی به چند مساوی به 4 به این شکل پیدا میکنیم شاگردان این بود درس امروز ما فقط قیمت گذاری لیمیت گفتیم لیمیت به دو حالت مطالعه میکنیم یک لیمیت های معین لیمیت های مبهم لیمیت های معین به این شکل فقط قیمت گذاشتیم مشابه به قیمت پولنوم یا قیمت مشخص پیدا میکنیم اما لیمیت های مبهم باز بخیر روز بعدی درس ماست که میبینیم باز با قیمت گذاری تو قیمت مشخص پیدا کردن نمیتونیم تشکر است